دوباره کردم بال دل را دوباره کردم با هوای تو عشقها کردم بال دل بسیار مهربان و دوستداران برنامه وزین ترانه ها و سخن ها سلام ها و ارادت مرا بپذیریم با امید خوشی ها و سعادت و روزهای خوش شما بیننده های نازنین من بازم امروز در خدمت شما هستم. دوستان عزیز ما، هنرمند نازنین ما اسمت الله جان عزیز مسعودی، بسیار زیاد تشکر قربانت که تشریف آوردین. پستین لیاقت علی جان عزیز سلام، شکیلا جان راشدی جان سلام، شفیق جان عزیز سلام خدمتتان، امیدوار هستم که خوب باشین. دیگه سحر جان شیر از ویدیو بله میگن به دوست با شکیلا جان راشدی سلام، بله هنرمند نازنین بیدار تشکر قربان شما. دوستان عزیز ما، کسایی که تشریف دارن و آمدن، بر همه شما سلام ها، هزار ها سلام خدمت شما. من خوشحال هستم که شما و بیننده های بسیار پر از محبت و پر از صداقت و راستی و خوب را بالا کنار خود دارم و پروگرام ما سپورت میشه، خودم سپورت میشم و ما و شما در کنار هم فقط یک روزهای خوشی را که واقعا مس میکنیم از افغانستان خود داریم و یا آهنگایی که از زمان دوست داریم. همو وقتا از همو وقت هستیم، همو هنرمند داره، همو آهنگار بیشتر دوست داریم، بعضی که خاطره داریم از اگر آهنگای نو بیشتر در جوانای مقابل پذیرش است، خونمو آهنگای ما مردم هم برای ما قابل پذیرش است. یک واقعیت است، یک امر مسلم است که هیچ حجت اعتراض نداره که والا فلانی کس آهنگای سابقه میخواد، ولی آهنگای سابقه میخوانم. کدام آهنگ امروز فکر میتونین شما ببینید که برابر آهنگای یا کمپوزیشن‌های و هنرمندای سابقه میتونه باشه؟ من هیچ خودم ولی دیگه هنرمندای کجا بوده هر کدامشون نام براتون ببرم نمیتونین ببینید که یکی از امروز کس برابر از بتونه برسه. خب کل مردم هایی که امروز در برنامه میبینین یا در اینجا گرد هم جمع شدن و خاطره از افغانستان دارن، از پارتی دارن، از آهنگ، از هنرمند، از کنسرتشان، از آهنگ خوشی ها دارن. دامن خاطره ها است برشان، خوشی ها است و او خاطر بیشتری برنامه را خودت دوست دارم. و دوستای عزیز ما که یکان وقت بعضی وقتا که من بعضی که چیز میکنن از خاطر که خب آهنگا چه آهنگای قدیمی است، چه آهنگای چیز میخوان، ولی آهنگای قدیمی امریکایی ها اصطلاح دارن میگن old is gold، چیزی که سابقه است او طلاواری است. و تا امروز هم هنرمندای امروز ما اگر از نظر میبینیم که امروز روی آهنگای سابق امروز هم کسایی که نو برآمدن جوانای ما اکثر روی از آهنگای سابق امروز شهرت کشیدن و مردم میشنویشن به خاطر از آهنگا. بله درست است. خب انور عزیز سلام قربان شما، سلام حالا شفیق جان عزیز سلام عرض کردم، شکیلا جان سلام عرض کردم. خب برای دوستای عزیز ما، برای کالگیشان قطعا جان فتحی سلام جان فتحی عزیز سلام بسیار سلام خودت بسیار گپ بود که باشی جان فتحی چطور است چیکار است؟ مگه از دوستای نازنین من سویتزرلند است از او جلوت چون کنه نمیشه. زکی جان ظفر آزاد سلام دوست عزیز و برنامه همکار برنامه من بسیار لطف کردید. فوزه جان سروناز عزیز سلام قربان بسیار تشکر از تشریفاتتان، تشکر جان من. سلام مرم عزت. سلطان جان انتظام عزیز سلام فوزه جان سروناز خود گفتم، سلطان جان انتظام هم گفتم، خاطر جان ابوی عزیز سلام. کلی کسایی هستین که شما فقط هم صاحبی برنامه هستین، شما همگیتان کسایی که هستین همینجا و هم همکاری برنامه هستین، هم فنی برنامه هستین،
هم کسایی هستیم که من از با دیدنتان خوش میشم، خوشحال میشم و همه لذت میبرم که دوستای خوب من در اطراف من دور پیش من هست. ببینید که اگر محبت وجود داشته باشه تنها از دیدن نامشان، گرچه ما شما یک تنها روی یا فیس من شما میبینید، من از شما را فقط عکسایتان میبینم و کامنت های زیبا و مقبولتان میبینم که شما روان میکنید، من دنیای خوشی و مسرت میدم. خب بریم که باشه کی است؟ خاطر مرسل جان عزیز، سلام عزیز، سلام قربان شما، سلام جان من، سلام خوش آمدین، سلام قربان شما، مهربانی کردین. دوستی و محبت شما بین هم مرا خوش میسازه، من خوش میشم، بسیار خوب. شعیب فتحی، بله شعیب فتحی است، بله فتحی جان. خب او رو به او زمان JNS که نشته کردیم، من نفهمیدم که چیز فتحی جان. خب فتحی عزیز فتحی تشکر جان من. مجید اسمری مجید جانی اسمری، خود تشکر قربان، سلام قربان، سلام. بردو دیدم مجید جان عزیز، آهنگ فرمایشی تا بنویس که چی هست، من ببینم. دوست نازنین من نسیم جانی آریانفر عزیز، تشکر قربان. همیشه میگم بسیار زیبا و مقبولت به خاطر من. هوا جمع است، راحت و آرامی است، بالکل. گفتم بسیار خوب. زهر جان پوپل نازنین، سلام قربان شما، سلام، زنده باشین، سلامت باشین. فخر جان ارسلا جان، سلام خدمتتون. جمیله جان نورستانی عزیز، قربان شما، سلامت باشین، زنده باشین. نخی در بله درست، شما درست میگین. من همین گپایی خدمتتان عرض کردم، فقط آهنگای سابق، آهنگایی است که کل ما از اون خاطره داریم. اگر فرض میکنیم من دمی فیسبوک هم نباشم، پیش خودم باشم، در خانه باشم، بشینم ببینم من آهنگای سابقه را از اون نرمندا رو میخونم و من خودم دوست دارم میخونم. کلش آهنگایی است که پر از خاطره است و زیباترین آهنگا و اشعار در اونها استفاده شده. یکی آهنگا فراموش کس نمیشه. چرا مقبول است؟ چرا که مردم دوست داره؟ برای اینکه اصالت داره. بله آهنگایی است که اصالتمند است، هم کمپوزیشنش، هم هنرمندایش، هم شعرش، سروده‌هایش، هر چیزش. بالکل. زمره مجید است یک آهنگ. کدام آهنگ قربان عزیز؟ مجید عزیز ازمره جان خود تشکر. من نفهمیدم که آهنگتون چی است؟ اوکی فهمیدم، زمره جان. اوکی نال مرا بگو که زمره جان عزیز آهنگتون کدام است؟ خب قیوم فهیم عزیز، سلام قربان شما، سلام برای کل دوستان عزیز. شفیقه جان عزیز سلام، چطور هستین؟ بله تشکر از اینکه برنامه رو شیر میکنی. خودتان دیگه مسئول کارتان هستین، کدام شما کار خودتان میفهمین که باید چی کار رو بکنید. زرمینه جان افندی، سلام قربان شما، سلامت باشین، عرض بکنید. شما فامیل افندی بسیار تخلص بسیار شناخته شده افغانستان هستند و هم مردم ما میشناسند شما را و مردم تقریبا هنرمند و دانشمند و بسیار هم مورد اعتبار و اعتماد مردم افغانستان هستند. افندی بله کل هستند. خب اینا سرشناستر بودن از خود بیشتر سرشون کردن. بله از زمین جان افندی بسیار تشکر. از عبدالعادی جان عزیز سلام، دوست نازنین من، سلام قربان، زنده باشین. شیلا جان حبیبی سلام مرا بپذیرید. خود زندگی جویبار خاطره هاست، یعنی نوشتن تلخ و شیرین زندگی زیباست. واقعا بله همطور است. زندگی هر حالتش یک خاطره بسیار خوب است و او خاطره بسیار ما کسایی که در این وقت زمان یا در این عرصه هستیم، در این وقت مقطع زمان زندگی میکنیم، زندگی از اینجا دیگه بیشتر برای ما
پر خاطره نمیتونه باشه دیگه. برای خاطره او است که از گذشته است. ما هم زندگی را به خاطر اونمو خاطره های گذشته خود که در آرامش و آسودگی و اتحاد و اتفاق و محبت و دوستی و ادب و شرافت و انسانیت گذشتانده بودیم، اونو برای ما خاطره است که هر چیز از او به خاطرمون میرسه. ما بیشتر او روزها رو مثل میکنیم، او روزها رو بیشتر در فکرش هستیم که خدایا او روزها رو پس دوباره برای مردم ما، برای ملت ما، برای دوستای ما، برای ما پس دوباره به دست ما بدی که زندگی واقعی اعتماد و آبرو و عزت و حرمت همه فرد افغانستان و مردم ملت افغانستان در او بود. بله بله. فرزانه جان عزیز سلام. سلام دوست نازنین مقبولان شما، سلامت باشین، زنده باشین که تشریف آوردن. مصطفی جان ماهر تشکر جان من، دوست عزیز و هنرمند نازنین من، پروگرام من میبینن، تشکر جان من، قربان شما، سلامت باشین. خوب باشین که دیگه دوستان میبینم. مجید جان اسم از ملای جان حکی جان تشکر از ملای جان گل، تشکر. انشاءالله که همیشه تا شما دوستان نازنین من در اطراف من هستین و با شما هستم، همیشه خوب هستم. چند نکات بسیار خوب همیشه به خاطر داشته باشین. یکی از دانستنی های از این برنامه همین است که من براتون یک نمونه خوب میتونم باشم و برای که شما همیشه راحت و آرام و زیبا و مقبول و جوان و خوشحال و سرحال و آسوده میتونین باشین که هیچ وقت در زندگیتان دروغ نگوین. بر هر کس، این برای هر کس است، برای خود ما میگه، پس برای برادر ما، برای خواهر ما، برای شما دوستان نازنین ما، برای شما، برای مردها، برای خانم‌ها، برای هر کس. یک واقعیت امر است. هر زمانی که انسان صادق بود، راست گفته باشه، هیچ وقت به تشویش نمی باشه، هیچ ناراحت نمی باشه، هیچ فکر نمیکنه که در فلانه جای برو مینال و آدم نباشه که خدا دروغ گفته بودم، یا در پیش سرش گپ زده بودم، یا پیش سرش رو گفته بودم، یا در موردش تفسیر کرده بودم، یا اینطور گفته بودم، یا فلانه کار ما دروغ گفته بودم. اینال او دو ورسی دایی هست، در دو پارتی است. اون پارتی سر آدم زور میشه تا وقتی که دلت ناراحت نمیباشه که والا اینی میادم ما کار کردیم. چرا؟ ببینید که خود دروغ و یا در قبال افسانه ها و قصه های مردم دیگه چیزهایی را ساختن و گفتن، این چقدر زجر میده روح انسانه. کنمو زجر روحی هم انسان پیر میسازه، هم ناراحت میسازه، هم موی سر آدم میره، هم روز آدم خراب میباشه، هر چیز دیگه. غذا بسیار مهم است. غذایتان همیشه بسیار چیزای خوب، درست و سالم و بسیار هم چیزایی که بر سطحتون خوب است همیشه بخورید. چیزایی که ناراحت میسازه میدیتان ناراحت است، مخصوصا از طرف شبانه خوب. هیچ چیزایی که گرنگ است یا هضم کردنش مشکل است نخورید. همیشه سوپ یا گلاس شیر یا یک ذره نان خشک همراهی یا در یک سوپ یا شیر بخورین. آرام شد. تو صبح خواب میکنم، صبح که میخیزن با صبح هر چی که میخواستین بخورین میتونین بخورین. خونمی گپای بسیار ضروری بسیار خوبی است که برای همه ما شماست. این گپا رو ضرور از پارتی از برنامه میخوایم بسازم که دانستنی، به نام دانستنی ها در برنامه یک چیزی برای گفتن داشته باشیم. تشکر، قربان شما، سلامت باشین. میریم بر اولین آهنگ امروز دوستان نازنین ما. تشکر فوزیه جان سرناز میگه. محمد اشرف جان شریف عزیز سلام. سلام قربان شما، زنده باشین. به شما هم سلام برسه. عمر جان صدیق عزیز سلام قربان شما که هستین، عملی هستین در برنامه رو میبینید. بسیار زیاد تشکر. بله خاطر جان عزیز کاملا درست میگین شما. بله همه درست. خب میریم دنبال آهنگ زیبا و مقبوله که تصنیف از یکی از دوستای بسیار عزیزم است، از رفیقای بسیار خوب است، از اروپا برای من لطف کردن، روان کردن، وقت روان کرده بودن. بسیار وقتا بر چندین یکی دو بار آهنگ خواندیم، بسیار سابق زیاد نخواندیم، براتون میخوانم. بسیار آهنگ مقبول است. نام شاعرش بازم بستم که همیشه یکان دفعه گفتیم که اجازه برای من نداده که بگویم. یکان کسا نمیخوایم که نام خود شاعرش یا مصنفش بگیریم یا بگویم خود دوست دارم همینطور باشه. فقط از اون دوست عزیزم است براتون میخوانم. ببینید که چی مقبول شعر است. یه خود تکبایده که در باین زیب انداختیم چه خوب.
گوشه نشینم خاموش و گوشه نشینم مگر نگاه تو لطف زود گریزی مگر خیال
رخشنده طرز ما از من چرا جدا روشن کنی گیرا ای سرور من ای غرور من ای ماه بخت من بینا خاموشی ای خاموشی ای خاموشی ای خاموشی ای خاموشی ای گویایی ای بر گفتگوها لا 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 تشکر جان دوستان نازنین. من ببینیم خدا فرزانه جان عزیز تشکر. مکه جان یکی میگن سلام. بانو بهار عزیز مرمد نازنین سلام سلام سلام. سردار بشیری عزیز سلام سلام قربان شما. مهربانی کردین سلام. تشکر سلامت باشید. سلطان جان انتظام عزیز تشکر زنده باشید. مکه جان زفر عزیز تشکر شما. فوزی جان فربناز تشکر. محمد اشرف بله چی شد فرد عالی. بله بله آهنگ هم مثل همیشه زیبا. تشکر قربان شما سلامت باشین. خب میریم دنبال آهنگ دوم که آهنگ زیبا یا یکی از آهنگایی است که شما از خاطره دارین شنیدین بسیار. یه آهنگ است که بسیار باشین که از کجا خانه میره این میریم خب یه آهنگ تقریبا قوالی و یه چیز است. خوانده شده سابق در بسیار چیز هنرمندان بسیار خوب ما خواندن هستن. خواندن نمیفهم اگر واقعا براتون بگم نمیفهم که آهنگ خود در افغانستان ساخته شده خوانده شده و یا هم هندی بوده نمیفهم به خاطر نمیرسه. ولی اینکه بسیار سابق است و شنیدیم که میره خواندن سرودهش هم بسیار از سابق ساختن. ما از آواز هنرمند بسیار خوب هند شنیدیم مگر بازم از هنرمند افغانی ما شنیدیم. میره براتون میخونم ولی میریم دوباره این آهنگ. بسیار مقبول آهنگ است مگر ما را با غمزه کشت و قضا را بهانسان ما را با غمزه کشت و قضا را بهانسان خود سوی ما ندید و حیا را بهانسان
بغم ما را چو دید و لغزش پا را بهانه ساخت ما را چو دید و لغزش پا را بهانه ساخت ما را بغم ز کشت و خزانه را بهانه ساخت خود سوی ما ندید و حیات را بهانه ساخت خود سوی ما ندید و حیات را بهانه ساخت گوش کنید چی میگم ظاهر نداشت تا به جمال پری رخان ظاهر نداشت تا به جمال پری رخان کنجی گرفت و یاد خدا را بهانه کنجی گرفت و ترس خدا را بهانه ما را بغم ز کشت و قضا را بهانه ساخت خود سوی ما ندید و حیات را بهانه ساخت خود سوی ما ندید و حیات را بهانه ساخت زکی جان ظفر تشکر بله فازه جان تشکر جان من سلام مرجان صدیق عزیز سلام قربان شما تشکر جان تشکر قربان شما خب گریت میوزیک تشکر جان سلام بانو بهار عزیز راست میگیم ببینید که کلگی میفهمه که زاید نداره تا به جماله اگه میداشت خدا در هر جای است تنها در مسجد نیست خدا در هر جای است خب مکه جان یکی میزی سلام بیاین که جمیل جان ارزا سلام دوست عزیز و نازنین برادر من این سلام برات میتون سیکو سلام واه افتخار شما تشکر جان جان صدیق عزیز تشکر قربان شما فرزانه جان عزیز تشکر جان مصطفی جان من تشکر جان تشکر قربان شما مصطفی جان عزیز و نرمند نازنین ما بسیار دیگه تشکر خب میگه آهنگ بی‌دردی رو برای بخوانی حتما برات میخوانم رازه جان عمرزاده تشکر قربان شما تشکر سلامت باشین احمد جان پوپل نازنین تو باش کی بدون مشگان فقیر عزیز تشکر مشگان حالا بسیار سختی خواندیم مشگان یه انگلیسی مشگان خواندن بسیار عجیب غریب است تشکر قربان شما تشکر خوب انشالله خوب شد که فهمیدم که عزیز جان محبت عزیز به چی کاکای نازنین سلام عرض میکنم قربان شما سلامت باشین تشکر عزیز اوکی فاطمه جان مستاق از واچن میگه تشکر همیشه میبینن پروگرام تشکر میکنم از شان دکتران که میبینن دارن دوستا و اینا بچه دختر کاکایم هستن بله فاطمه جان مستاق دختر کاکایم هستن بله بانو بهار عزیز بله شما تیمور جان سهیل بهادری تشکر جان من سلام عرض میکنم خدمتتان قربان شما خسته نباشین امیدوار هستم خوب باشید خب
انشالله که همانجان کوهستانی عزیز، سلام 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 نازنین، سلام سلام. جمیله جان نورستانی، جمیله جان رشیدی، تشکر شما بیش. تشکر. خب از هر کدام شما تشکر. بریم دنبال آهنگ بعدی. خب آهنگ بعدی را من یکی از آهنگای فرمایش‌های استاد نازنینا دوستای ما رو میخوام که فرمایش دادن که آهنگای اونا رو باید بخونم. خب میریم اینال آهنگ از اونا رو براتون میخونم. و آهنگ بسیار مقبول است. بسیار آهنگ است که بسیار شنیدین. بسیار خوشایند آهنگ است. بسیار دوست داشتنی آهنگ هم است. ولی ماشین کنال براتون میگم کدام آهنگ است. نه از شروع میکنیم از آهنگ فرمایشی برینجان عزیز آهنگ خواستن تو چند آهنگشان بخونم. بله برین عزیز. یا آهنگ بسیار مقبول و زیباست. بسیار زیبا آهنگ است. 24 خور 83. از آهنگایی است که از ساختهای خود هنرمندای معروف و استاد افغانستان ما فکر میکنم از استاد خیال است. آهنگ افتخار ماست. ببینید این آهنگا کلشون چیزایی است که شما بسیاری دارن ممکن خبر نباشین که آهنگاست کی بوده و هنرمندای هندوستانی خواندن. این هنرمندان افتخار ما هستن. این هنرمندا کلش این آهنگا کلش خاطره است و کلش افتخار است که ببینید کی چی آهنگ را خواندن.
ماندگار است، راست میگن والا شریف جان گل واقعا یا آهنگا ببینید استان جان راست میگه افغانستان خودم اسم میکنه ببینید که چه آهنگای زیبایی داشتیم، چی آهنگایی داشتیم، چه هنرمندایی داشتیم در اینجا. پروین جان سخی عزیز سلام، هنرمند نازنین من. چطوری جان من؟ صحت شما خوب است ان شاء الله؟ اوکی. مشگان عزیز سلام، خوب. جمیل جان رضا عزیز سلام، از کل بود خوب. کل شما دوستان نازنین من سلام برکت. میگه thank you کینگ جان. نه برای عزیز تشکر قربانتون میرم. ما جان صدیق عزیز دوست نازنین من تشکر، سلامت باشین. خب مصطفی جان عزیز آهنگ شما به خاطر من است، حتما آهنگتون رو میخوانم بی حد. خب میرم دنبال آهنگ ببینیم که دیگه از کی است. اوکی خب میرم یک آهنگ ایندی بسیار مقبول است، کیام آهنگ بسیار خوبش است که بسیار شما شنیدین، از بسیار هنرمندا شنیدین، از بسیار کسا شنیدین، ولی ممکن از هنرمندای افغانی نشنیدین. نه از هنرمندای افغانی نشنیدین، از هنرمندای ایندی، از هنرمند ایندی شنیدین. و این آهنگ اگر هنرمندای افغانی هم خوانده باشه من نشنیدین، ممکن خوانده باشه، خبر ندارم. خب همون بعد میگم این بسیار آهنگ معرفت، بسیار مشکل آهنگ است، بسیار مشکل آهنگ است، بسیار. خب باشین که من چیزی پیدا کنم. میرم دنبال آهنگ دیگه، ناله که یا آهنگ بسیار مقبول آهنگ است.
تشکر دوستان عزیز من، تشکر قربان شما. خوابی آهنگ ولی از آهنگای بسیار مشکل بود. خب باشیم که بازم بریم آهنگ معمول دوباره آهنگی که در چیز نشته کرده بودم، در اعلان برنامه نشته کرده بودم، او آهنگ حال برتان میخوانم که او آهنگ بسیار آبین که آهنگ دیگر هم برتان میخوانم بسیار معمول آهنگ است. یا از آهنگایی که شما شنیدین بسیار کمبوزرش به خاطر ندارم که از احتمالا فکر میکنم نینواز خدا مغفرت بکنه کمبوزر ازی از فکر میکنم ممکن نه، ممکن کس دیگه باشه، ولی به نظر من همونطور به خیال میگه که باید باشه. خب میکنم Primera.
فوزیه جان زرین عزیز سلام عرض میکنم خدمت شما، قربان شما، سلامت باشین. خوب بیاییم که بریم به یک کدام آهنگ است دیگه. پرین جان سخی عزیز واقعا تشکر بانوبهار عزیز، تشکر جان من، سلام. اوکی باشیم ببینیم. محمد جان پوپل عزیز سلام. زیباترین کامنتار قربان شما دوستان ناظرین ما برام میدین. بسیار خوش. واو میگه I love you. فتح عزیز میگه I love you. شکیلا جان رشیدی بسیار زیاد تشکر. به عمال دوستان عزیز so nice. بله. خب میریم دنبال آهنگ دیگه که حالا گوش میکنیم. میریم دنبال آهنگ مصطفی جانی عزیز، دوست عزیز من که هنرمند ناظرین ما فرمایش داده آهنگ از او را برشان میخوانم. آهنگی از او بسیار آهنگ بسیار زیبا و مقبول است. واقعا آهنگ بسیار مقبول است. خودمون بسیار دوست داریم. شما حتما دوست دارین، میفهم به خاطر چی دوست داریم؟ برای اینکه بهترین آهنگ است و آهنگ بسیار مشکل است و خدا بعد مشکل است یک پور بلند داره که بسیار مفهومش کس دیگه تا نشده که خوانده باشه. ما خودم خواندیم و اندیشه میشدیم. بله خب قربان خالق خود به زوال خودشان که لطف و مرحمت در حق میگه و شما دوستان نازنین من برای من بهترین قوت من هستین که من اگر بسیار چیزای مشکل میتونم بخونم فقط به زور شما و تشویق و لطف و مهربانی های شما و خدای مهربان است. نعمان I'm
میری مال یک آهنگ از دوست و همکار نازنین ما هست، از شکیلا جان راشدی دوست نازنین و همکار ما فرمایش دادن یه آهنگ یا آهنگشان برشان میخوانم. اینا رو میخوانم. شکیلا جان نازنین همکار خوب ما، شما آهنگ فرمایشتان گوش بکنید بعد. گل در برو مای در کفو معشوق بکام است، سلطان جهانم با چنین روز غلام است.
فرین جان سخی و نعمت نازنین نام خدا که گلای زیبا و مقبول روان میکنید. به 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 واو واو. خب به این که بریم یه باید میگیم که کدام هست. Ocean came out of him, so the room, I really don't
باشیم کمنال من آهنگ نوبت آهنگ پشتوست. آهنگ پشتو خدمتتان بخونم که آهنگ پشتو نخوانده اینال بسیار آهنگ بسیار زیبا و مقبول است. یا مشکل آهنگ است. یا آهنگ پشتون آهنگایی است که ساده و آهنگای ساده نیست. آهنگای بسیار مشکل است. یکان دفعه من ببینید که پرده تلویزیون مبرم بفهمین که دیگه من اینجا پشت یک چیزی میگردم دیگه کتابچه من رو میگیرم یا رو میگیرم 39 خوب 39 یا خوب این آهنگ بسیار مقبول آهنگ است و آهنگ بسیار پشتوی بسیار مقبول است.
عشق نمیره ذهن پاسمانی آواره عشق نمیره شپله ورده دمینه شپله ورده دمینه شغیر دلادا بیدوه حیای وساده شرم دلادا خدای پاسوشنگو خدای پاسوشنگو خدای پاسوشنگو خدای پاسوشنگو نفس دلادا بیدوه حیای وساده شرم دلادا بیدوه خدای پاسوشنگو خب بیاییم که ببینیم که تشکر دوستان عزیز من لیاقت جان علی عزیز تشکر خب تشکر قربان سلام نسرین طاهری عزیز سلام نسرین جان نمیشه یکان مدام آخر برنامه میبینیم شاید در اول برنامه نمیتونم ببینیمش خب خیر مکه جان حکیمی تشکر عزیز تشکر قربان شما تشکر فتح عزیز تشکر بسیار زیاد خب بیاین که بریم دوم آهنگ دیگر شدیم از دوستان عزیز ما که برنامه رو با دوستای خود شیر میکنن و با دوستای ما کامنتشان جواب میتن نوشته میکنن از همه شما تشکر دوستان عزیز معذر کنم شما شخصا من خودم تشکر میکنم لطف میکنین و همون چیزی را که میخواستم امروز در برنامه موفق شدم که هر کدام شما شریک از این برنامه و صاحب از این برنامه هستین و شما کسایی هستین که شما در این برنامه خود شما باید شیر بکنین خود شما کامنت نوشته بکنین برام دیگه خود خبر کنین دوست بکنین تشکر بکنین از دیگه خود این نمیره کار داشتم بسیار زیاد تشکر از شما خب میرم دنبال آهنگ بعدی آهنگ چی هست اوکی او همین خود 121 خب در نشته کرده بودم در اعلان برنامه نشته کرده بودم که آهنگ رو میخونه که دوش رفتم به خرابات مرا راه نبود دوش رفتم به خرابات مرا راه نبود میزدم نعره و فریاد کس از من نشنود یه بسیار آهنگ زیبا و مقبول است این حال برتان یه آهنگ رو میخوانم یک تکبید بسیار مقبول است این هم گوش کنید که بسیار مقبول تکبید است میگه که دوشی نفتادم برهش مست و خراب دوشینه منظور از دیشب است دیشب یعنی دیشب یعنی تقالت سر محمد یا اینطورش افتیدم در راهش مست و خراب دوشی نفتادم برهش مست و خراب از نشه عشقی و نزبان ناب دوشی نفتادم برش مست و خراب گفتین کیست کجاییست چرا خورده شراب
من برای از او افتیدم مست خراب از نشه عشق از او نگه گفتی کی از چون شراب خورده هیچی گناه نکرد عجب است بینیم چی میگه؟ رفتم با خرابات مرا راه نبود مرا راه نبود میزدم نرود میزدم نرود میزدم نرو و فریاد کس از من نشد کس از من نشد روشو رفتم با خرابات مرا راه نبود مرا راه نبود یا نبودی کس از باده پرستان بیگار یا نبودی کس از باده پرستان بیدار یا که من هیچ کسم یا که من هیچ کسم یا که من هیچ کسم هیچ کسم در نکشود کسم در نکشود روشو رفتم با خرابات مرا
Thank you جان سلام. Okay. Beautiful. Karu John Sakhinage, beautiful. Tashakkur John. Yeah, it's a very beautiful song. It is a beautiful song, yeah. That's because of you. You, my dear friend. خب ماری جان سرخاوی دوست عزیز من یک آهنگ از رنجان مهریار را خواسته بودم. خب این که آهنگ رنجان مهریار را برش بخونم که او را خواستم که برش بخونه. خب این ماری جان سرخاوی عزیز، ماری جان امیدم تخلص میکنم سرخابی هم تشبه از همکار نازنین ما از دوران افغانستان ماست، هنرمند است، ممثل بسیار فعال خوب رادیوی تلویزیون افغانستان بودن که از امون دوران با هم میشناسیم. بله تیمور شاه جان اصلا خدمتتون سلام عرض میکنم. ماری جان دیگه دفعه که آهنگش خواندین یا فرمایش دادین سلام برش برسان. تیمور شاه جان اصلا براتون سلام میگه. بله چی بود؟ خب میریم دنبال آهنگی.
نبیل عزیزی نبیل جان عزیزی خوب بر آمده به خاطر مجالی خود تبلیغش میکنه. دنیا جان عزیز سلام سلام سلام. زکی جان زفر آهنگ فرمایشی کن. زکی جان زفر کدام آهنگ باشین؟ من اشتاق کرده باشم باید میگه اگر به خاطر من گفته باشین زمین که کجا اشتاق کنیم. زکی جان زفر آهنگ فرمایشی شما در یه هفته بود. زکی جان زفر زکی جان زفر میگه آهنگ فرمایشی من آهنگ فرمایشی تن ایجا اشتاق بکنیم. ما والا به خاطر ندارم که شما در یه هفته آهنگ فرمایشی اشتاق کرده بوده باشین. بودین کدام است آهنگ اشتاق بکنیم نمیالم براتون میخوانم. خیر است فرق نمیکنه. من شریف جان عزیز سلام سلام سلام. مجان صدیق عزیز نازنین سلام. فتح عزیز I love you too جان من. فرزانه مغرب بسیار زیبا میگه تشکر. عالی. فرزانه جان عزیز تشکر. شکیلا جان عزیز چطور هستین؟ شما خوب هستین؟ درکتان نیست چی شدین؟ زرجان کاظمی عزیز سلام سلام. زرجان کاظمی فکر میکنم دوست نازنین ما از رادیو و تلویزیون ما هستند. زرجان کاظمی که انجینیر ثبت در رادیو افغانستان بودن. اما اگه باشن حتما امروز فکر میکنم. خب کریم جان سادات عزیز سلام قربان شما. رحیم جان شیرزه عزیز سلام سلام سلام. و دوستان عزیز ما که نو آمدن سلام بدین برشم. کریم جان سادات سلام عزیز. کجا هستی؟ سلام بر دوستان بگویید. بله بله بله. آهنگ زندگی گفتیم مالا مامور نبود. کدام زندگی منظورتان بود که زندگی زشتی و زیبا به نظر می آیی او است یا گشته ما خدمت زندگی؟ نه ما او آهنگ والا به خدا به خاطر ندارم معذرت میخوام. یک دفعه اگمی معذرت من قربانشم با عرض من زکی جان زفر عزیز معذرت من بپذیر برای اینکه امور آهنگ مطمئن شم که چی رو میخواین. اگر پیدا کردم امور رو برنشته بکنم از اون خاطر ممکن نتونستم پیدا بکنم که نمیفهمیدم که کدام آهنگ کدام زندگی است. من خودم خواندیم میگی به خاطر ندارم که کدام آهنگ زندگی است. یکی همه جا دکان رنگ است که بس خلاص و یکی زندگی زشتی و زیبا به نظر میاد شیرای آقای فانیست اوست و دیگه نمیفهم کدام میشه میگین. حتما خب حتما دفعه دیگه اگه برام روشنش کنین نوشته بکنین مطلب یک بیتش رو نوشته بکنین امیر سر تا آخر هم یک بیتش ما براتون حتما میخوام. تشکر کابلی عزیز دوست نازنین من. یک دنیا تشکر قربان شما. سلامت باشین. خداوند شما را در پناه خود داشته باشه. زنده باشین. تشکر جان من.
یک رفیق شریک شما مسئول من برتان باز را پرشم میتونم ببینم که گوچی کارا چیزی کت باز برتان میکنم. خب تشکر، یک دنیا تشکر. خب میرم دنبال یک آهنگ دیگه مقبول دیگه هم از خب که باش بوده برتان بخونم. فولادیه اوکی. یک سه چهار. اینجا یک خوب، اینجا یکی اینه یا آهنگ هم سابق بول آهنگ بازم آهنگ مقبولی از زاهرجان هویداس خدا مغفرتش بکنه. هنرمندایی است که تا بس اینا کلش هر کدومش آهنگاشون قامت از معشر است. هیچ کس دیگه آهنگای از اینا رو نمیخونه. برای اینکه اینا آهنگاشون ساده نیست. بسیار مشکل آهنگ بسیار مقبول آهنگا دارن. یا هنرمندای تابع افغانستان از کل مخاطرات داریم از اینا. خب میریم دنبال آهنگشون.
آهنگ گپ مراست بود ولی میریم دنبال آهنگ همه ما شما آهنگ همه ما شماست بله میریم دنبال آهنگ همگی ما حالا وقتی آخری برنامه است خب میریم آهنگ دنبال آهنگ همگی ما شما خوبه مرا باشد امیدیان یار یار ورم باشی مرا باشد امیدیان که یار یار ورم باشی چراغ روشنی افروز و شمع بستنم
دوستان نازنین، تبریک باشه برای همه ما شما. برای اون کسی که استادش بود خدا روی از او هم شرمان، که بر از او یاد داده بود که تو می کاره بکن، او هم خدا شرمان. کسی میگه سزای خورو تا بگرم. بسیار تشکر از کابلی عزیز که قربان شما. تشکر، یک جهان سپاس که این نکیر تنها برای من نکردیم که تنها برای همه کل افغانای خود کردیم. یک آدم کثیف باید غمش همیشه آدم بخوره. تشکر، قربان شما. سلامت باشین. تشکر. جمیل جان راشدی جان سلام عزیز. پروین جان سخی سلام. نسرین طاهری جان آزاد سلام. مکی جان حکیمی جان تشکر. از کل شما بازم بسیار زیاد تشکر. قربان شما. سلامت باشین. مینا جان عزیز سلام. امیال خوب آهنگ خلاص شد دیگه، وقت نوبت نداریم دیگه. برای که اول بعد از این بود اینا دیگه قطع میکنن آهنگ از دیرتر فرمایش روان کردیم. حتما در هفته دیگه بخیر بگوین براتون میخوانم عزیزی من. نایست قربان شما. حتما بسیار زیاد تشکر مینا جان گل. حتما در هفته آینده براتون این آهنگ قول است براتون میخوانم. تشکر. بسیار بردیده بسر از نبیل جان عزیزی هفته آینده بخیر هر آهنگ را که میخوانم، گرچه همیشه یک گپ زدیم خب بازم هفته آینده بازم بخیر از همه آغاز شروع میکنم. من آهنگ را که میخوانم راگشان براتون میگم، تالشان براتون میگم که انشالله بالکل از پروگرامم چی شود، آموزنده شود، خوبتر شود، بهتر شود. انشالله یکون گپای درست دیگر با هم بزنیم. قربان شما. از عمر جان حسن یک جهان تشکر، از موشا جان حسن تشکر، از منصور جان حسن، از گران جان حسن، از ایمل جان حسن، از تمنا جان عزیز، از ریتا جان حسن تشکر. از کل شما دوستان نازنین من از دنیا، از شکیلا جان عزیز، از شفیقه جان عزیز، از بهاری عزیز، از پروین جان سخی عزیز، از کل شما تشکر. یک دنیا تشکر. قربان شما. تا هفته آینده که بازم در خدمت شما خواهد بودم. خداوند یار و مددگار شما. یک جهان سپاس از شما. نور جان عزیز تشکر که در اتاق کنترل بودن. تشکر. اولین باری که دوستام سرشیر صدف رو دیدن سر میز صبحانه پرژن استایل ما پرسیدن این چیه؟ یه نوع پنیر یا کره؟ بهشون گفتم خیلی خوشمزه تره. حالا که اونا هم سرشیر صدف رو مزه و تجربه کردن، از سلیقه صبحانه و سرشیر ایرانی خیلی خوششون اومده. و وقتی که سرشیر صدف جفت میشه با مربای به و انجیر یا حلوا و عسل صدف، چی میشه؟ بله، انتخاب صدف انتخاب بهترین هاست. I love getting my kids ready and driving them to school. But a careless driver can change your life in an instant. And insurance companies want to settle on the cheap. Auto Accident Help Desk connects victims with powerful lawyers. They fight for you. I called Auto Accident Help Desk and got help for my pain and suffering. Don't let an insurance company take advantage of you. Our attorneys fight and beat big insurance every day. If you've been injured in an automobile accident in the last 6 months, you owe it to yourself to make this free call with no obligation. When I called, they asked me a few questions and matched me with a powerful lawyer who knew how to fight for me. Call now. We're available 24/7 to help you get the money you deserve for your pain and suffering. They got me way more than the insurance company offered. Auto Accident Help Desk helps accident victims like you every day. Call 800-680-1196, 800-680-1196, 800-680-1196. I knew I could get myself out of this. I just needed some hope and some help. I took the first step to recovery when I made the call. If you're depressed, drinking, and using drugs, you may need help, and your insurance may offer coverage. Call the Addiction, Hope, and Helpline now for a free assessment with someone who cares. I had problems just getting to sleep, drinking and using pills every night. I feel like I'm losing control. I'm afraid I'll lose my job or even my family. Are you losing hope? You can recover and get back on track. Call now for hope and help with proven gentle recovery programs. I never thought that I could be somebody who didn't drink and use drugs. I have something to hold on to for strength. I'm in recovery, getting the help I need. Call the Addiction, Hope, and Helpline now for a free assessment with someone who cares. Call 800-889-3573, 800-889-3573. ننه
فعلا دیشب هوس قیم بادمجون داشتم، گوشت و بادمجون و لپه خریدم، چند تایی مهمون داشتم، دادمش عروستون درست کنه، نرنگی داشتم ازه، آبرون رفت جلو هرچی مهمونه، هنوز تنم میلرزه. قیم بادمجون رو به خوب میخواد، عطر فراوون، طعم خوب میخواد این رو به گوجه، زرین تک مفید و سالم، چون کم نمکه، عطر رو ببین جو باغ ونکه، یعنی خورشت خوشمزه، فقط این رو به زرین و یکم گوشته و باقیش کلکه. آره عزیزم، زرین توی ربا تکه، زرین توی دنیا تکه. رو به گوجه فرنگی زرین از همکنون در اکثر فروشگاه‌های ایرانی و اینترنشنال در امریکا و کانادا در دسترس شماست. محصولات زرین بی همتاست. Loan Depot is better than banks. That's right, I said it. Better than banks. Loan Depot is a direct lender, so you get faster approvals and faster closings, which means you start saving money faster. Refinance at today's low fixed rate, and with our lifetime guarantee, your rates will stay low. Because if interest rates ever drop, you can refinance with Loan Depot without any appraisal or lender fees. 1-800-482-5189. بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند. باید بیاموزیم که به دین، زبان، رنگ و عقاید یکدیگر احترام بگذاریم. این تنها راه رسیدن به اتحاد و یگانگی است.